انتخاب اول و آخرت واسه مهمونیا میشه، چون زیاد خرج رو دستت نمیذاره. با اکوکوک همراه باشید. 3 لیوان آرد، نمک و شکر و خمیرمایه 1 قاشق چایخوری، بیکینگ پودر نصف قاشق چایخوری با هم مخلوط کنید. یه پیمانه آب ولرم اضافه کنید. ورز بدید تا خمیر جمع شه. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. روشو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. پف خمیر رو بگیرید و به 12 قسمت تقسیم و چانه کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. تابع 2 طرفه رو کمی چرب کنید و چانه ها رو داخلش بچینید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. درش رو ببندید و دوباره 1 ساعت استراحت بدید. با ته لیوان وسط خمیرها رو گود کنید. کمی سس بزنید و با فرچه پخش کنید. مقداری ژامبون، کمی قارچ تفت داده شده، و پنیر پیتزا بریزید. با ترکیب 1 عدد زرده تخم مرغ و مقداری عصاره زعفران رومال کنید. کنجد بپاشید. کمی هم فلفل دلمه‌ای خرد شده بریزید. روی شعله پخش کن با حرارت کم و در بسته نیم ساعت زمان بدید. خمیر این پیتزا بافت نرم و عالی داره. با طعم معرکه‌اش دل همه رو به دست میاره. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.